پارچه شعر زیبایی داریم از مولانا جلال الدین بلخی که این بخش برنامه را به آن زینت می بخشید. گفتم که عهد بستم، گفتم که عهد بستم و از عهد بعد برستم. گفتا چگونه بندی چیزی که من شکستم. با وی چون شهد و شیرم هم دامنش بگیرم، اما چگونه گیرم چون من شکسته دستم. خود دامنش نگیرد الا شکسته دستی، خود دامنش نگیرد الا شکسته دستی. اکنون بلند گردم کز جور کرد پستم. دامن بلند باشم پستم کند بدآور، دامن بلند باشم پستم کند بدآور. چون نیست کرد آنگه باز آورد به هستم. ای حلقه های زلفش پیچیده گرد حلقم، افغان ز چشم مستش کان مست کرد مستم. آمد خیال مستش مستانه حمله آورد، چندان بهانه کردم و از دست او نرستم. حلقه زدم به دربر آواز داد دلبر، حلقه زدم به دربر آواز داد دلبر. گفتا که نیست اینجا یعنی بدان که هستم. گفتم که بنده آمد گفت این دم تو دام است. گفتم که بنده آمد گفت این دم تو دام است. من کی شکار دامم من کی اسیرش هستم. گفتم اگر بسوزی جان مرا
سزایم. گفتم اگر بسوزی جان مرا سزایم. ای بت مرا بسوزان زیرا که بت پرستم. من خشک از آن شدستم تا خوش مرا بسوزی. من خشک از آن شدستم تا خوش مرا بسوزی. چون تو مرا بسوزی از سوختن برستم. هر جا روی بیایم، هر جا روم بیایی. هر جا روی بیایم، هر جا روم بیایی. در مرگ و زندگانی با تو خوشم خوش هستم. ای آب زندگانی، ای آب زندگانی، با تو کجاست مردن؟ در سایه تو بلا جستم ز مرگ جستم. ای آب زندگانی با تو کجاست مردن؟ در سایه تو بالله جستم ز مرگ جستم.